سلام، اینجا کانال پروانه کوکینگه و امروز میخوایم با هم اسموتی آلبالو درست کنیم. آلبالوهایی که هسته هاش رو گرفتیم گذاشتیم داخل فریزر و یخزده کنیم پیمانه از این آلبالو میخوایم. بعد آب میوه داریم. همه اسموتی ها خب شیرینه، اما اینجا ما میخوایم بر اساس ذائقه شما اسموتی رو درست بکنیم. اگر ترش و شور دوست دارید آلبالو رو بخورید، از آب میوه‌های بدون شکر استفاده بکنید. من آب انار استفاده کردم. و اگر میخواید اسموتیتون ترش و شیرین باشه، یه کمی عسل یا شیرین کننده دیگه اضافه کنید. من نمک میزنم و آب انار. اول از همه شروع میکنیم و همه مواد رو داخل مخلوط کن میریزیم، به این صورت که آلبالو رو میریزیم اول، چون اگر اول آب میوه رو بریزیم این وقتی آلبالو رو اضافه میکنیم میپاشه بیرون. یه مسئله که باید دقت کنید اینه که خیلی حالت سنگی و یخزده سفت نداشته باشه آلبالو، چون ممکنه مخلوط کنیتون صدمه بخوره. آب میوه رو اضافه میکنیم، نمک یا شیرین کننده هر کدومه که دوست داشتیم. من آلبالو رو با نمک دوست دارم و آب میوه‌رم آب انار بدون شکر اضافه کردم. اگر آب انار استفاده میکنید میتونید یه کمی گل پرم بزنید. حالا مخلوط میکنیم همه رو با هم. به همین صورت اسموتی ما آماده میشه. یه اسموتی خوش رنگ و خنک برای تابستون. داخل لیوان بریزید. فقط موقع ریختن بافت این اسموتی رو ببینید، به خاطر اون میوه های یخزده هست که این بافت رو پیدا کرده. اگر ویدیوهای ما رو دوست دارید سابسکرایب بکنید و اون علامت زنگوله رو بزنید تا به محض آپلود ویدیو جدید از اون مطلع بشید.